अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। इस वक्त ज़री का दरवाज़ा खोला गया है जी और मुतवल्ली ज़री आए हैं और मोमिनीन को ये तौफीक नसीब हो रही है कि अंदर जाकर ज़री की ज़ियारत कर रहे हैं। ज़रा अंदर से भी दिखा दीजिए ज़री को। ये असल ज़री है। محمدی های صلوات حسون حسون السلام آقا بفرمایید. بفرمایید. لا هلا ما في مجال. از شوق علی سفره به اندازه یک شب انداخت به شکرانه نوری که رسیده کاشانه اهل دل و میخانه اصلی دنیا و سماوات و عوالم روشن زودتر اگر تخلیه کنم بقیه خوشه و گل شده در شهر مدینه به چه گلی چشم و دلت فاطمه روشن لبخند نشسته به لب حضرت ساقی مرضی دلش وا شده از دیدن دختر تا آمده لبریز شده چشمه تسلیم کامل شده یا الله آقای دور میدن آقای زری هم بجان زیدان باز شد داخل زری هستیم جاتون خالیه ای برادر زینب خداحافظ ای برادر زینب خون الزام در برابر زینب به خون غلطان در برابر در زری رو باز کردن کنار حرم عمه جان امام زمان نگاه کنید داخل زری عمه جان در زیاره همتونم به خدا جاتون در برابر زینب ایشالله میرید در برابر زینب عمه جان چه میدیده دلم بربودی میان مقتل چراغ سجود حسین جان آبروی یارم
حسین جان آرزوی دعا دین سلیمان به حلقه خانم دین سلیمان به حلقه خانم حسین جان عمه جان یا زینب ایام خانم جان ایام بستری شدن مادرتونه. زینب جان 4 سال بیشتر نداشتید چادر یتیمی سر کردید. خانم جان قربونتون برم. داخل زریح عمه جانم زینب نایب الزیاره همه خانم حرم علی ابن موسی رضا. این پر همون پریه که حرم علی ابن موسی رضا و زریح مطهر رو باهاش غبارروبی میکنن آوردن داخل زریح عمه جان رو غبارروبی کنن. یا عقیلة العرب یا زینب نایب الزیاره همه تون داخل زریح عمه جان. یا